حسرتی دارین در زندگی؟ بزرگترین حسرتم اینه که موقعی که پدرم زنده بود چرا کمتر عاقل بودم. یعنی اینکه پدر من اذیت کردی پدرت؟ نه، 82 فوت کرد پدر من در سن 57 سالگی. آره، و کم مثل الانم بودم که الان خیلی خانواده دوست دارم، الان خیلی مادرم، بچم، خانومم، زندگی اینجوریم و همیشه حسرت اینو میخورم ای کاش بابام بود یه خورده باش حال میکردم، بهش خدمت میکردم، نه اینکه اذیتش کنم، نه اصلا اینجوری نبود، ولی تا اومدم بفهمم بابام، یعنی تا اومدم جدیم بگیره بابام که مثلا 4 تا کار بتونم براش بکنم از دنیا رفت. عقلم نمیرسید، اگه عقلم میرسید یه حالایی به بابام میدادم. زود رفت دیگه، الان میتونست پدرم زنده باشه. این یکی از بزرگترین حسرت‌های زندگی. کی تو دلت موند و به پدرت نگفتی؟ کاشی پدرم بود، همیشه این فکر رو میگم کاشی پدرم الان زنده بود این روزای ما رو هم میدید، چون فقط بدبختی ما رو دید. روزا هم میدید 4 نفر ما رو میشناسن، به ما احترام میذارن از طریق همین کارها اینستاگرام. هم کاشی فقط بود میدید روزا رو.